بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه و سلم. با خبر شدم که بعضی از برادران مسلمان ما که کارگر هستند، سر کار هستند، به بهانه کار یا به بهانه اینکه صاحب کار اجازه نمیده ما روزه بگیریم، روزه را ترک میکنن، یا بعضیاشون نماز هم ترک میکنن. اینا مسلمانانی هستن که برای لقمه رفتن دنبال کار، سر کار. حالا یا صاحب کارشون انسان بی ایمان و بی وجدانیه که اونها رو وادار میکنه که روزه رو نگیرن، اگر روزه گرفتن سر کار نیان، یا هم خودشون به بهانه اینکه ما کارگر هستیم روزه رو ترک میکنن، یا بعضیشون نماز هم ترک میکنن. خواستم نصیحتی بکنم به این برادران عزیزی که مسلمان هستن اما دارن رکنی از ارکان اسلام ترک میکنن. ابتدا عرض بکنم خدمت این عزیزان که برادران من، روزی دهنده شما الله هست. الله متعال میفرماید و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. من جن انس را خلقت نکردم فقط برای عبادت، خلقت نکردم مگر برای عبادت. یعنی من شما را آفریدم ای انس و جن فقط برای اینکه در این دنیا عبادت و بندگی مرا بکنید. ما اريد منهم من رزق، من از اونا نمیخوام که رزق روزی بدن، رزق روزیشون بر عهده خودم هست. ما اريد منهم من رزق و ما اريد ان یطعمون، نمیخوام که رزق روزی کسی را بدن، زنشون و بچهشون و غذاشون، اینا من بر ذمه خودم قرار دادم. ان الله هو الرزاق ذو القوة المتین. الله متعال روزی رسان است، دارای قدرت و قدرت بسیار محکم و خیلی قوی هست. الله متعال روزی رسان شما هست. شما که میرید به دنبال کار، کسب کار شما، این کسب کار شما را الله برای شما فراهم میکنه. روزی تو، روزی زن بچت به دست الله، به دست اون صاحب کاری نیست که شما را وادار میکنه که روزه ترک بکنید، که شما را از رکنی از ارکان اسلام باز میداره. کسانی که نزد چنین افرادی کار میکنن این کار را ترک بکنن به خاطر رضای الله. الله متعال ارض الله واسعه، زمین الله گسترده است، رزق روزی دست الله است، روزی رسان الله. روزی شما دست اون صاحب کار بی ایمانی نیست که شما را از کار، از زندگی، ببخشی از عبادت و از بندگی الله باز می‌داره. روزی شما در آسمان است. و فی السماء رزقکم و ما توعدون. روزی شما در آسمان هاست نه در زمین. این کار یک وسیله‌ایه، اما اون کسی که روزی میده الله. و فی السماء رزقکم و ما توعدون. الله روزی را در آسمان قرار داده تا دست کسی بهش نرسه، تا بنده مسلمان ضعیف الایمان نترسه، از تنگی روزی نترسه. چطوری از تنگی روزی میترسی و به خاطر رزق روزی نماز و عبادت را ترک میکنید، در حالی که خزائن الله پره. تو الله را داری، الله خالقت، اللهی که مالک توست، اللهی که رازق توست، روزی رسان توست، کسی که تو را به وجود آورده، تو را خلقت کرده و وعده روزی داده. و ما من دابت الا علی الله رزقها. الله وعده داده. آیا الله خلاف وعده میکنه؟ الله ضعیف ناتوان نعوذ بالله نیست. کسی خلاف وعده میکنه که ضعیف باشه، قدرت داشته باشه. ان الله ذو القوة المتین. الله دارای قدرت، عظمته. الله خلاف وعده نمیکنه. ان الله لا يخلف الميعاد. الله فرموده هر جنبنده روزیش بر ذمه من است. از مورچه گرفته تا هر چه بگید، هر جنبنده روی زمین حرکت میکنه. انسان باشه، جن باشه، جانوران، پرندگان، چرندگان، خزندگان، همه ماهی‌ها در دریا، روزیشون رو الله میده. چگونه توی مسلمانیت کجا رفته؟ مسلمان 5 رکن اسلام باید انجام بده تا مسلمان باشه. گواهی لا اله الا الله محمد رسول الله، این 5 رکن اسلامه. نماز برپا داشتن، روزه رمضان، زکات و حج بیت الله. اگر کسی رکن ایمان، یک رکنی از ارکان اسلام را ترک بکنه، مسلمانی براش نمیمونه. در حدیثی که ابن عباس رضی الله عنهما روایت کرده فرمود عور الاسلام و قواعد الدین 3 علیهن اسس الاسلام. ستون و قواعد اساسی اسلام 3 چیزه
که اسلام بر اون بنا شده. من ترک واحدة منهن فهو بها کافر حلال الدم. اگر کسی یکی رو عمدن ترک بکنه کافر، خونش حلال شده. شهادت ان لا اله الا الله والصلاة المکتوبه و صوم رمضان. این یکی روایت از روایات درباره ارکان اسلام که امام ذهبی در کبائر آورده و اون رو صحیح دانسته. اما شیخ البانی در سلسله ضعیفه فرمودن که ضعیف است، اما در کل این حدیث در معناش همینه. نماز، شهادت لا اله الا الله، گواهی دادن به لا اله الا الله محمد رسول الله، توحید و نماز و روزه، این ستا را جز قواعد اساسی دانسته. چون زکات و حج فقط کسانی که استطاعت دارن، مالداران هست. این ستا برای همه مسلمان که ضعیفش و فقیرش و ناتوانش و تواناش رو برای همه میتونن انجام بدن. پس برادر منی که سر کار هستی، بهانه کار در این گرمای تابستان روزه رو ترک میکنی، عقوبت آخرت رو برای خودت واجب کردی. چند صباحی تو این دنیا هستی، روزه به خاطر الله روزه میگیری. کسی که روزه میگیره الله بهش طاقت میده، قدرت میده. صاحب کارت اگر تو را از روزه منع کرده، اون خالق تو را به روزه امر کرده. چطوری نافرمانی خالقت میکنی؟ کسی که خالق تو را خلقت کرده تو نافرمانیش میکنی. کسی که چند صباحی به خاطر لقمه پیشش کار میکنی که اون خودش محتاج الله هست، از اون اطاعت میکنی و روزه رو میخوری و نماز نمیخونی. اون وقت میخوای در کار زندگیت برکت بیاد، فقرت بیشتر میشه، ندارید بیشتر میشه، پریشانی در دنیا و آخرت بیشتر میشه، عذاب آخرت رو برای خودت میخری. تو که روزه رو ترک میکنی بهانه کار. ماه رمضان روزه میخورید بدون عذر، میبینی چقدر خطرناکه این عقوبت. ببین حالا اگر خواستی روزه تو بخور، کسی که بدون عذر روزه رو بخوره، پیامبر صلی الله علیه و سلم در یک حدیث صحیح میفرماید در حالی که من خواب بودم، دو تا مرد اومدن، دو تا بازوی ما را گرفتن، مرا به یک جاده کوهستانی سختی بالا بردن. گفتن من نمیتونم بیام بالا. گفتن ما تو را بالا میبریم. اومدم داشتم ما را بالا میبردن تا اینکه در وسط کوه رسیدم، صدای وحشتناکی را شنیدم. گفتم این صدای چیه؟ گفتن این صدای ناله های اهل جهنم است، اعوذ بالله. مرا بردن جایی را دیدم، مردمانی که با مفصل پاشون، با این رگ شاهرگ عقب پاشون، بغل قوزک، بین دو قوزک پا، پشت پا، اون رگ زردپی، اون رگ و شاهرگی که به وسیله آن حیوانات را آویزون میکنن، وقتی اون را سلاخی میکنن، اونها آدمای آویزون بودن از همون جا، با همون رگ، و دو طرف دهانشان پاره کردن، ازش خون میومد. گفتم اینا چه کسانی هستن؟ گفتن اینها کسانی هستن که قبل از این که وقت روزه تمام بشه روزشون رو میخوردن. یعنی روزه بودن، اینا روزه میگرفتن اما بدون عذر روزشون رو میخوردن. این عقوبت کسیه که روزه بوده اما روزشو میخورده. اما کسی که اصلا روزه نمیگیره عقوبتش چیه؟ نعوذ بالله. تو راضی هستی در قبر، در آخرت، روز قیامت در جهنم با عقب پات آویزون باشی در جهنم و دو طرف دهانت پاره بکنن، عذاب بکشی، درد بکشی، که 30 روز رمضان تو دنیا بیای 16 ساعت تحمل نکنی، اونم روزه مبارک، ماه مبارک رمضان، این همه فضایل، این همه توفیقی که الله داره به مسلمانان میده، این همه ثوابی که گیر میاد، تو خودت محروم بکنی که صاحب کارم برا از کار خارج میکنه. صاحب کار تو از کارت بیرون کرد که گرسنه نمیمونی. خالق تو الله هست، اما الله متعال تو را از دایره اسلام خارج کرد، تو چه کار میکنی؟ وقتی تو از مسلمانی خارج شدی، روزه رو عمدن ترک میکنی، نعوذ بالله نماز رو ترک میکنی. پس مواظب خودتون باشید، به خاطر به بهانه کار نیاد روزتون رو بخورید. تو که کارگر هستی، تو که سر کار هستی، به بهانه کار روزتون نخور برادر مسلمان. روزه یک رکنی از ارکان اسلامه، واجبه بر تو. حالا کسی مریض هست، مسافر هست، معذور هست، پیرمرده، الله بهش رخصت داده، اما تو جوون سر کار هستی، میاد روزتو میخوری، از رزق روزی میترسی، از یک صاحب کاری میترسی. همچنین صاحب کاری را کارشو بزن تو صورتش، بگو من این کار نمیخوام، من حکم الله مقدم است بر هر چیز. نماز بر هر چیز مقدم باید باشه، روزه بر هر چیز مقدم باشه، حکم امر الله باید بر هر چیزی مقدم باشه. هیچ چیزی با اونها نمیشه مقایسه کرد. این کار رو ترک بکن
و الله متعال دروازه رزق و روزی حلال جای بهتری برای تو مهیا میکنه و شک نکن من ترک شیئا لله عوضه الله خیرا منه. کسی که یک چیزی را به خاطر الله ترک بکنه الله چیز بهتری نصیبش میکنه. این وعده را داشته باشید و با خیال راحت و توکل بر الله. کسی که شما را به بی‌نمازی امر میکنه به ترک روزه امر میکنه کارشو به ارزونی خودش بش بدید، برید جای دیگه. زمین الله واسع است. الله دروازه روزی روی شما باز میکنه که گمانم نمیبرد. و من یتق الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. کسی که تقوا را پیشه میکنه از الله بترسه الله راه ها را براش باز میکنه از جایی که گمان نمیبره روزی پیش میرسه. پس مواظب روزه هاتون باشید. مسلمانانی که روزه را میخونن، مسلمانانی که روزه را ترک میکنن، اونهایی که به هر بهانه‌ای بازیکن فوتبال در اروپا مسابقه داره در وسط بازیش میره افطارش میخوره، با فوتبال داره تمرین داره اما روزشو ترک نمیکنه. کشتیگر مسلمان مسابقه داره چندین بار رو کشتی میره رو تشک میره روزشو نمیخوره. مسلمان واقعی به اینا میگم. مسلمان با زبان و شعار نیست. از الله بترسید. روزه خوردن و روزه خواری گناهی بسیار بزرگیه که انسان را به دایره کفر میرسونه. نعوذ بالله. از الله بترسید برادران من و خواهران من. در روزه و در ارکان اسلام در اوامر الله اهمال نکنید. دینتون رو با چنگ دندان بچسبید که اینها مفت به دست شما نرسیده. به محضی که از این دنیا رفتی همه اینها رو با چشم خودت خواهی دید. دیگه هیچ چیزی به تو نفع نمیرسونه. بعد از مرگ نمیتونه کسی جای تو روزه بگیره. اگر کسی یک روز رمضان عمدن روزشو بخوره تمام عمرش روزه بگیره، اون یک روز نمیتونه جبران بکنه. مسئله خیلی مهمه. الله متعال به ما و شما رحم بکنه، ما و شما رو هدایت بکنه. آمین.